فیلمی که 2 قسمت قبلیش رتبه 1 و 2 پرفروش‌ترین های تاریخ رو گرفته، حالا با پارت سومش برگشته تا دوباره دنیای سینما رو بلرزونه. سلام به چنل خودتون، خیلی خوش اومدین. من میترا هستم و برای ویدیوهای بیشتر از دنیای هالیوود حتما چنل رو ساب کنید. امروز میخوایم شیرجه بزنیم تو دنیای آبی آتیشی جیمز کامرون. بله درست شنیدید، آواتار 3 فایر اند اش یا همون آتش و خاکستر قراره توی 19 دسامبر سال 2025 اکران بشه و اگه آواتار 1 و 2 شما رو هیجان زده کرده بودن، این یکی رسما مغزتون رو منفجر میکنه. بازیگرهای اصلی مثل سم ورسینگتون که توی نقش جیک سالی هست و زوی سالدانا که نقش نیتیری رو داره و همینطور کیت وینزلت که مشخصا حضور دارن. اما چند عضو جدید هم داریم مثل اونا چاپلین و میشل یئو. مدت زمان این فیلم حدود 3 ساعت و 15 دقیقه است که یعنی طولانی ترین قسمت سری. آواتار قبلی که آواتار راه آب بود 3 ساعت و 12 دقیقه بود. جالبه که اول فیلم یک کارت نشون داده میشه که روش نوشته شده هیچ استفاده ای از هوش مصنوعی در تولید این فیلم نشده. فیلم برداری آواتار 3 به همراه قسمت دومش از سپتامبر 2017 شروع شد. صحنه‌های لایو اکشنش هم اوایل 2019 توی نیوزلند کلید خورد. توی مارس سال 2020 به خاطر کرونا همه چیز متوقف شد، ولی بعد از برداشته شدن محدودیت‌ها ادامه پیدا کرد و نهایتاً اواخر دسامبر 2020 فیلم برداری اصلی تموم شد. بعدش رفتن سراغ جلوه‌های ویژه و حتی چند صحنه تکمیلی هم بین سال 2023 تا 2024 ضبط شد. در مجموع از سال 2017 تا سال 2025 یعنی تقریبا 8 سال برای ساخت این قسمت زمان گذاشته شده. کامرون برای خلق دنیای مردم خاکستر کار عجیب و غریبی کرده. یه تیم علمی رو برده داخل تونل‌های آتشفشانی ایسلند تا رفتار واقعی دود و خاکستر و نور داخل دهانه رو فیلم برداری کنن و همونا تبدیل شدن به مرجع جلوه‌های ویژه. برای طراحی فرهنگ و رفتار اش پیپل هم کامرون با قبیله نزدیک آتشفشان‌ها تو اندونزی صحبت کرده که مراسم واقعی مرتبط با آتش دارن. خودش گفته من خاکستر واقعی میخوام. به همین دلیل هم یه تیم درست شده که خاکستر واقعی آتشفشانی رو استریل کنن و بیارن داخل صحنه که ذراتش طبیعی ترین حالت ممکن رو داشته باشن. جالب تر این که سوئیسی آمیس یعنی همسر کامرون بعد از دیدن نسخه آزمایشی گفته که انقدر این قسمت احساسی بوده که 4 ساعت گریه کرده. و اما داستان این قسمت ادامه مستقیم آواتار 2 هست. تمرکز اصلی روی گسترش پاندورا و معرفی قبیله های جدید ناویه، به خصوص مردم خاکستر که برخلاف قبیله های قبلی خشنتر، جنگجوتر و کاملا متفاوتن. جنگ بین انسان ها و ناوی ها وارد مرحله های تازه‌ای میشه و فیلم به جای سیاه و سفید نشون دادن دنیا روی این موضوع تاکید داره که نه همه انسان ها بدن و نه همه ناوی ها فرشته. داستان خانواده سالی هم عمیق‌تر و احساسی تر میشه و چند تصمیم مهم و سخت پیش روشونه. به طور کلی فضای فیلم تاریک‌تر، احساسی‌تر و گسترده‌تر از قسمت‌های قبلی شده. اما آواتار 3 پایانش نیست. قسمت 4 قرار 21 دسامبر سال 2029 بیاد و تازه قسمت 5 هم قرار 19 دسامبر سال 2031 منتشر بشه. ممنون که تا آخر همراه من بودید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید حتما چنل ما رو ساب کنید.